یک گروه روحانیان دوملوها وظیفه‌دار بودن که در گرد همین پرچم ششته شب و روز دعا خوانند که مبادا روحی بد، جین، اهریمن، یگان چشم بد به پرچم دولتی نرسد. خب یک باور است، ولی خیلی جالب است که تا انمی حد درفشکاویان حمایه میکردن، هم حمایه فیزیکی هم حمایه معنوی میکردن که مبادا به درفشکاویان چشم بد نرسد. گوهرشناسان درفشکاویانی را 1,250,000 سکه طلا نرخ ماندند. 1000 1 میلیون است، یعنی 1,250,000 سکه طلا نرخ ماندن همین درفشکاویانی. به پول ایرانی ساسانی، به پول عربی همون وقت 2 میلیون درهم طلایی، با پول امروزه 2 میلیارد دلار آمریکایی. نیاگان ما از جمله اون ملت های هستند که پرچم دولتی داشتن را برای بشر آموختند. پرچم اولین ما که در تمام تمدن ما مثل یک افتخار می درخشد، درفش کاویانی نام داشت. درفش کلمه درستی تاجیکی برای پرچم است. درفش در زبانی گذشته از جمله در شاهنامه، در آثار گذشتگان شما بینید که خودی پرچم را میگوید درفش، اون پوپکی که پرچم دارد اون رو میگفتند پرچم. ولی حاضر در زبان معاصر همین کلمه پرچم به معنای خودی بیرق است. وقتی که ضحاک همچو قدرت بیگانه بر سرزمین ایران زمین حاکم شد و ظلم و استبداد را جاری کرد و خصوصا مغز جوانان را میخورد، مارهای ضحاک، کاوه آهنگر یک مردی عادی، همون که در شاهنامه خودش میگه که من یک آهنگری بی آزار هستم، من به سیاست تو کار ندارم، ولی ظلم تو تا درون خانواده من رسید و 18 پسر داشتم، 17 تاش کشته شد. بنابراین برخاست کاوه، همون پیش دامن چرمی که در آهنگری استفاده میکرد در نوک نیزش زده، او را همچون پرچم استفاده برد. بنابراین این نامش پرچم کاویانی و این شورش مردمی پیروز شد. ضحاک رو برکنار کردند و فریدون را آوردند و شاهزاده ایرانی که در تبعید بود او را آوردند و حاکم کردند. و فریدون گفت که چون این پرچم، این چرم باعث غلبه شما شد، این یمن نیک دارد، این خاصیت خوب دارد، این پرچم غلبه است، برای همین این را به پرچم دولتی ایران تبدیل کرد. یعنی این روایت هم هست، تاریخ هم هست. یعنی تولید شدن پرچم هم خیلی ببینید که در پرچم اولین ملی ما 2 پیام مهم نهفته است. این بسیار مهم است. یکم اینکه این پرچم از طرف یگان شاه یا یگان حکومت ساخته و تصدیق کرده نشده است، بلکه این پرچمی مردمی هست، از درون مردم، همچو اراده مردم، همچو یک ظهور قدرتی مردم به وجود آمده است. بنابراین ما میگیم در فلسفه حکومت، در فرهنگ ما، حاکمیت همیشه ریشه مردمی دارد. یعنی از همون روز و لحظه تولدش این پرچم مردمی بود، یعنی از درون مردم خیست. بنابراین امروز هم همین اصل در کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان، یعنی استادای حقوق هستند، در ماده 6 کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان نوشته شده است که در تاجیکستان خلق چی است؟ بیانگر صاحب استقلالی و یگانه سرچشمه حاکمیت است. یعنی سرچشمه یگانه حاکمیت خلق است. یعنی این دولت، این سرزمین، این کشور به خلق تعلق دارد. صاحب این زمین، این کشور همین مردم است و مردم کسی رو انتخاب کرد،
او میشه راهبر. کسی رو انتخاب نکرد او راهبر شده نمیتونه. این پرینسیپ خلقی بودن حاکمیت که در این پرچم ما از روز اول نهفته است. دوم پیامی که در این پرچم ما نهفته است این است که از روز اول این پرچم استقلال بود. یعنی در مقابل یک قدرت بیرونی که سرزمین ما رو اشغال کرده بود، در مقابل ظلم این پرچم برداشت شد. پس از اول این پرچم عدالت است، پرچم استقلال است، پرچم حاکمیت ملی است. بنابراین این دو پیام در مو پرچم اولین ملی ما نهفته است. این خیلی مهم است. وقتی که فریدون رو همچون پرچم دولتی انتخاب کرد، تمام سلسله شاهان تا دوره ساسانیان این پرچم دولتی شاهنشاهی ایران زمین بود. هر شاهی که می آمد به این پرچم یک پوست علاوه میکرد. هر شاه یک پوست. و در نتیجه تبری در تاریخ تبری می‌آورد که اندازه درفش کاویانی در دوره ساسانیان 12 آرشین به 8 آرشین شده بود. یعنی امروز گوییم 7 به 5 متر، تقریبا قریب روی همین میز باری، تقریبا یا کلانتر روی همین خانه باری شد. هر پادشاه بهترین گوهر، الماس، نگین، سنگای قیمت بهایی که میافتند در اون سرزمین امپریا آورده در همون درفش کاویانی نصب میکردن. فردوسی میگه درفش کاویانی قدر پر از گوهر شده بود که چرمش دیگر نمیتافت، نمود. این قسم شاهنامه اگر ادبیات گوییم در کتابای تاریخ ما می آمده است که چگونه بود. پس اندازه درفش کاویانی تقریبا همین تمام سطح همین اتاق و دیگه نه برداشته میشد نه حرکت داده میشد و این نصب شدگی بود. شاهان وقت سفر، وقت جنگ رفته از درفش کاویانی، ولی به زبانی کلاسیکا گوییم فال میدیدن. اتفاقا فال در زبان حاضره تاجیکی یک عملی نزدیک به جادوگری هست، فال کشایی، فال بینی. ولی در زبان شاهنامه مثلا فال به این معنا نیست. مثلا فال نیک، فال کشادن از پرچم یعنی دعا گرفتن. تقریبا امروز به معنای دعا گرفتن، یعنی نزد پرچم رفته از روح فریدون، از روح کاوه دعا میطلبیدن که ما به جنگ میرویم، مثال از نزد همی پرچم میرفتن. و یک چیز عجیب هم هست در این کتاب ها که برای نگهبانی همی پرچم، برای نگهبانی این پرچم گردی مخصوص بود در شهر اصفهان، قصری مخصوص، گردی مخصوص که شب و روز این پرچم رو بانی میکنه. و جای از هم عجیبش این که یک گروه روحانیان داملوها وظیفه دار بودن که در گرد همین پرچم ششته شب و روز دعا خوانن که مبادا روحی بد، جین، اهریمن، یگان چشم بد به پرچم دولتی نرسد. خب یک باور است، ولی خیلی جالب است که تا انهمی حد درفش کاویان حمایه میکردن، هم حمایه فیزیکی هم حمایه معنوی میکردن که مبادا به درفش کاویان چشم بد نرسد. این درفش کاویانی در تمام کتاب آمده است که زمینه درفش کاویانی بنفش بود، یعنی فیالیت. این بعدی که ساسانیان هخامنشی اینو پرچم دولتی کردن هم خیلی آراسته شد دیگه، همین چرم خامی گاو در نظر نگیره. و اتفاقا درباره چرم هم یک گپ هست، فقط چرم پوست شیر، پلنگ و اگر نباشه خرس ممکن بود که پرچم شود. پوست بز و گوسفند و خیلی ممکن نبود که حیوانای قدرتمند، حیوانای مقدس و عزتمند و مستقل فقط اجازه بود. بنابراین این پرچم زمینش بنفش یا نافرمان فیالیتوی زمینش بود. است که حاشیه از شیرازش سرخ، شیراز سرخ.
همین صورت درفش کویونی نیست، این از روی تصویرش در متن کتاب ها نقاشا کردن. در میانش ستاره زرحلی چارگوشه. اما دقت کنید که ستاره تمدن ما چارگوشه هست. ستاره ششگوشه و از تمدن داوودی، ستاره پنجگوشه از دیگر جا، ستاره ما چارگوشه است در آریایی. و گاه اگر این گوشه هاش کج کنن چی میشه؟ صلیب میشه. به طور بدیهی بیان کن، به طور طبیعیش انمین چهار گوشه، چهار سمت جهان نشان میده. خب و در میانش همین خورشید با این دروش. این در دوره ساسانیان پشتی انمون پرچمی که ارتش و موبدان حمایه میکرد. این یعنی ساسانیان به این دو علاوه کردن. یکم این که انمین مرغ هما رو که علامت دینی زرتشتی است پیوست کردن، علاوه کردن. یعنی پرچم درفش کویونی 1000 سال پیش از زرتشتی بوده است. این پرچم دینی نیست، این یک پرچم قیام مردمی بود. خب اکنون چرا این مهم است؟ ببینید بعد هزاران سال همین از بین رفتن این درفش، امروز در لیوای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همین درفش کویونی است. حالا اکثرا میگن در همین پرچم پرزیدنت چی است؟ درست؟ این پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در میانش تاج خسروانی است، علامتی برگشتنی دولتداری ملی تاجیکان. این ولی در درفش پرزیدنتی زمینش همون پرچم ملی است، در میانش همین درفش کویونی است. درفش کویونی من همین خورشید، همین ستاره درخشان، من همین شیله هایی که 3 رنگ بودن در اینجا به رنگ طلایی هستند، پوپکو، من این سرنیزش در این بالا هستینا. بنابراین اگر شما نظامنامه لیوای پرزیدنتی رو هم خوانید، در اونجا نوشته است که در میان آن درفش کویونی جایگیر است. این یک تصویر بدیهی است. تصویر بدیهی همیشه یک نوکش میتابونی، زیبا میکنی، آرایش بدیهی افته است، ولی اصلش این درفش کویونی است. در آخر سرنوشتش ببینیم. یکی از فاجعه های بزرگی تاریخ بشر همین سرنوشت درفش کویونی است. درفشی که همین قدر گوهر داشت، درفشی که حمایه میشد وقتی که عرب ها به ایران هجوم کردن در عصر 7، حکومت ساسانی شکست خورد و درفش کویونی به دست عرب ها افتاد. همین وقتی عرب ها درفش کویونی رو دیدن حیران شدن که مگر همین چیز میشه در جهان باشد. این را چندین نفر برداشته به نزد خلیفه عمر بردن و خلیفه عمر ابن خطاب سرلشکری که به ایران هجوم کرد. وقتی که عمر این رو میبینه در شگفت، در تبری بیهقی میگن در شگفت افتاد. بعد گوهرشناسان رو انکن و دیگه پرچم نبود و یک غنیمت جنگی برای اونا، و گوهرشناسان رو دعوت کرد که همین رو بها گذارید. در همین کتاب است، از جمله در ده خدا، در تبری، در بیهقی، با من مخصوص نگاه کردم این مسئله. گفته است که گوهرشناسان درفش کویونی رو 1000 سکه طلا نرخ ماندند. 1000 1 میلیون است، یعنی 1,250,000 سکه طلا نرخ ماندن همین درفش کویونی. با پول ایرانی ساسانی، با پول عربی همون وقت 2 میلیون درهم طلایی، با پول امروزه 2 میلیارد دلار آمریکایی. یعنی درفش کویونی خودش که همچون پرچم و ارزش بی‌بها داشت، همچون مال در بازار حتی 2 میلیارد دلار آمریکایی نرخ ماندن. ولی خلیفه عمر گفتن که این اگر همین شکل ده حفظ شود، از نظر ایدئولوژی و مسئله گفتن که همه گوهرها را کنید، پوستش آتش زنید و همین 2 غنیمت بزرگ گرفته بودن عربا. یکی همون درفش کویونی، دیگر همون فرشی که زیر پای شاه بود، زیر تخت، و این فرش بزرگترین با نام فرش بهارستان
در تاریخ مشهور است و اون فرشی که بدون یگان درز، این گلیم همی خونه من ایمیونش درز داره پیوسته، بدون یگان درز در اندازه نمیدونم 20 به 16 بفته شده بود است با ابریشم. وقتی که فرش بهارستان بردن امکان داشت فتنه شود، چون که وی گفتیم که چند میلیارد دلار ارزش داشت. برای همین در این تاریخ ها نوشتن که خلیفه عمر فرمودن که برید و بریده پرچه پرچه مثلا نیم متری به همه صحابه ها و سرلشکر و هدیه کردن. به از همچو یک یادگاری قیمت خرید و فروش میشد. همین سرنوشت درفش کویان و اون گوهرهای درفش کویان در بازار عربا و اسلامی عصرها به فروش میرفت. اکنون از همین تاریخ یک سبق میگیم با همین تمام میکنیم که بینید که پرچم با چنین بزرگی پر از گوهر یک لشکر رو حمایه میکنه، 5 موبد در بزیرش نوبتچی میستاد دعا میخوند که با ما بودا روحی بد گفته و چشمی بد به پرچم دولتی نرسه. با وجود این سقوط کرد. چرا سقوط کرد؟ انا برای همین نه تنها باید پرچم زیبا باشه، نه تنها باید پرچم زرحلی باشد، باید پرچم دارا هم بقوت باشد، باید دولت دارا هم قوی باشد، باید سیاست دولتی همون در شأن خودش پرچم خودش حفظ کرده تواند. از همین رو یک سبق بزرگی تاریخی است، در باره دیگر نمیگوییم و روز پرچم رو یک بار دیگر به همه مبارک میگیم.